وای. بریم شرکت نشونتون بدم. نور سما خانوم، من دمتم. خیلی خوشبختم. خوش اومدی. همچنین. آمرم چه اشکی هم ریختی. ببین من میخواستم باهات درد دل کنم ولی تو وضعت بدتره که. چیزی هست که به من نگفتی آمه؟ آقا فاتح سلام. سلام بفرمایید. خیلی خوش اومدید. یعنی تو 5 دقیقه منو آنالیز کردین درسته؟ با چشمایی که میخوان ببینن نگاه کردم. نور سما خانوم، خوشحالم شد. منم از آشنایی با شما خوشحال شد. چی میخوای؟ مخ شوهرتو میزنی، سهامشو یواش یواش ریز ریز میگیری میدی به من. اما نمیتونم. نمیشه. گفتم باید بتونی.